لوازم آرایشی و بهداشتی موادی هستند که روزانه با آنها سر و کار داریم. این محصولات در میان خانم‌ها طرفداران خاص خود را دارند. طبق تحقیقات انجام گرفته، خانم‌ها روزانه از 9 الی 15 ماده آرایشی استفاده می‌کنند. جالب است بدانید در ساختار لوازم آرایشی بهداشتی از 15 الی 50 نوع ماده شیمیایی استفاده می‌شود. این میزان مصرف روزانه بدن را در معرض 515 ماده شیمیایی قرار می‌دهد. اما برای کاهش آسیب‌ها و زیان‌ها چه باید کرد؟ در این بین مصرف کنندگان باید با مواد شیمیایی مضر و معایب آنها آشنا باشند و در هنگام خرید این محصولات لیبل درج شده را مشاهده نمایند. دیازودونیل اوره، پارابن، اتانولامین‌ها، پلی اتیلن گلیکول، سدیم لورید سولفات تنها نمونه‌ای از مواد شیمیایی مضری هستند که استفاده از آنها در محصولات آرایشی و بهداشتی توصیه نمی‌شود. برای آشنایی با سایر مواد شیمیایی به سایت مبتکران شیمی مراجعه فرمایید.